این جام جهانی به خاطر قیافش معروف شد، جام جهانی قبلی هم به خاطر اون پرتاب زیبایی که کرد. بهش گفتیم چرا این کارو انجام دادی؟ مگه میشه تو دقیقه 93 یه جوری دورخیز کنی که همه فکر کنن تیر 2 توپت میاد پایین. خب. و یه جوری هم خدا رو نگاه میکرد که کمکش کنه. پشتک که میزنه تو وقتی پشتک میزنی با پشتک بعد توپت بره دیگه. آره. این پشتک که میزنه 2-3 قدم دوباره اضافه میاد. بعد داور بهش گفت آقا نمیتونی نزن. گفتم یه بار دیگه تست کنم. اولین بارش بوده. داور اینه که قانونی نمیتونی. نه داور فهمید که شخصی بهش گفت. ببین ولش کن. بچهای ما چقدر ساده بودن. همه تیر 2 بودن. بلژیک هم داشتیم می‌بردیم. وقتی من طارمی آخه میدونی اون پشت کاری که طارمی داره. آره دوست داری بابا برگرده پرسپولیس یا بره استقلال؟ پرسپولیس. ولی بابام خودش استقلالیه. انگلیسی خدافظی کن با ما. خیلی مخلصم. مرسی.